نه جون کی بپرونم؟ یوسف تو را تعریفی زیاد کردند. گفتم بسیار بچه جسور هستی، اما زورا به 2 نفر رسید و خلاص. چخله که میگویند آوازه رستم به از رستم. خیر با ما مهم نیست که تو چی هنر داری، با ما مهم همان است که کار را به انجام رسانی. فهمه؟ آن کاری که شما میخواهید من به انجام نمیرسانم. آن کاری که شما میخواهید من به انجام رسانم با مردم ضرر زیادی میآورد. از روی این کار شما جوانان زیادی وطنم را از دست میدهیم. تا دیروز خودت با همین کارها مشغول بودی، باز ما را نصیحت میکنی؟ بله من مشغول بودم، لیکن در آخر فهمیدم که این کاری من خطاست. به همین خاطر من بس کردم. حالا هم دیر نشده است، شما هم بس کنید، از این کار افلاس دست کشید. یک بار دیگر بارا برده با جایش میرسانی. با ما دیگر با تو کار نداریم. فهمو؟
ман ба шумо гуфтам ку намекунам ягон нафари дигарро пайдо кунед. маълум ки ту бо хубӣ намефаҳмӣ. бо ту бо дигар забон гап задан дар кор. юсуф ё ба гапи мо метунӣ ё писарадро аз даст медиҳӣ. анас шумо чӣ хел инсон ҳастед охир? нахоб ба кӯдаки майда ҳамчунин рафтор кунед. илтиҷо мекунам. анас фақат ба писарам занан нарасонед. анас охир анас дастонам роҳӣ кунед. аввалин мардеро мебинам ки писараш дар пеши ӯ арзиш надорад. майлаш шуд хоб ман мекунам. шуд ҳарчи хоҳед мекунам, фақат ба писарам зарар нарасонед. акнун мо забони якдигарро фаҳмидем. аз аввал розӣ мешудӣ, ҳоло писарат ин қадар азоб намекашид. лекин ман як шарт дорам. писарамро сар диҳед, баъд ҳар коре мехоҳед ман ба анҷом мерасонам. не аввал корро ба анҷом мерасонӣ, баъд омада писаратро мегирӣ. дар ин ҷо шарт гуфтани гап нест. фаҳмо? ҳоло мо туро озод мекунем. бачаҳо ба ту занг зада ҷои вохӯриро мегӯянд. фаҳмидӣ? ё ба гапи мо мекунӣ ё писарадро аз даст медиҳӣ. Akajon man nemiyorum. Salon. шумо? салом. برای کار آموزه مرا ببخشید. ҳеҷ гап не. ман кори дирӯзгузаштаро фаромӯш кардам. шумо ҳам фаромӯш кунед. ба гузашта салавот. شما جای کار پیدا کردید؟ ҳа бале, пайдо кардам. آها چه خیلی کار باشد اگر مخفی نباشد میگفتم. Samandar, ببخشید شف مربی؟ ابله ایستو رئیس اگر فروغ 500,000 سومان میمونیم در یکم روزی دیگه موناش 500,000 سومان. حالا من میدونم که باید چیکار کنم. رفتیم. هک
تو میونی کلی احمق. یک لحظه مرا ببخش. گوش میکنم. الو سلام دوستی داری نه فکر میکنم که آواز پسرت رو آزمون شده ای بله آزمون شدم. نوروز تو این را فراموش نکن. من بعد پسرم را گرفتم میدونم با تو چه رفتار کنم. ای به اخو ساعت 9 بگو تیار شو جای بخوری رو با پیامک روان میکنی دیر نکنی. خب فهمو من انتظار میشوم. نوروز یک بار آواز انس را شنیدن میخواهم. با تو گفته بودم که شرط گپ گفتنی گپ نیست. کار رو به انجام رسون. چقدر میخوایی بعد آوازش رو بشنم. خب مرا ببخشید من باید روم. تو یک کاری حالا نداری. دائما کاری تو چنین است. اگر که سری راه مرا نمیگرفتی امروز من او را بوغی کردم میکشتم. رئیس جان آرام. شما یک آدم با برو. از دست شما یگان جا گریختن نمیتواند. رئیس جان چرا درک شدی؟ رئیس جان هر وقتی می اومده با اتاقتون می در آمده. درم فروش! این چی حال است؟ رئیس جان بازی کرده رو بیا همه چی جا میگیم. همه جاش جا با جو. کوزای نه رئیس جان. کوزای! نه از دست دم! رئیس جان هم بود. اینجا بیا. حالا گپ من تمام نشده است. گفتم! فقط عصبی میشه. چی با عصبی رئیس پیرو میشه؟ عصبی منه. همین یک بار عصبی ما پیرو شده. سلام علیکم. یگان عصبات ویروش دیگه؟ نه. کی؟ بودا کی رئیس مسئولش نیست. ببخشید با من یوسف لازمه کرد. چی؟ با من یوسف لازمه کرد. ای خدایا خوب سندیرم یک دقیقه بس. یوسف تو چی میشه؟ برادرم ایستا کار تو تمام حل میشه. یوسف! رئیس میدونی کی اومده است؟ من از کجا میدونم کی اومده است؟ تو رفته آن دوست را گرفته به نزد من بیار. در همون مسئله گفته سام. میدونی کی اومد؟ کی اومده است؟ دادر یوسف؟ یوسف خودش کم نبود که باز دادرش اومده است. نه ما در همون مسئله گفتیم که دادر یوسف قدیم رو بگیریم. هر یه نفسی یوسف درکدار شه. یعنی گفتنی هستی که دادرش را با خود گیریم از هر یک نفس یوسف با خبر میشویم. کوزایل نه فوزایل رئیس. فوزایل جان تو در حقیقت فوزایل هستی. یوسف با دست و پاچه خود بر نزد ما آمدی. یوسف نه دادرش. تو میدانم هر دوش از خون است کو رفته بیار. یوسف تو تا این روز نمیدانستی که سمندر کی هست و با تو سمندر کی بودن رو نشان میدهم. حرکت بخشش من تو کم رئیس پیروش کن. رئیس جان اینم دادر یوسف. بیا کو چی میخواهی؟ سلام علیکم. سلام علیکم. با من یوسف لازم. یوسف؟ تو با یوسف چی میشوی؟ برادرش؟ من چی خدمتونم؟ من خیلی شد با یوسف در تماس شده نمیتونم. آخرا مرتبه من رو به اینجا ورده و گفت اینجا جای کار من است. بله یوسف در همینجا کار میکرد. حالا باشد یوسف را با دیگر کار روان کرده ایم. شما میتونید من رو هم به کار گیرید. از روداش میبروی؟ کوشش میکنم. اینجا بیا با تو میفهمم. تو چرا با من نگفتی؟
من نخواستم که تو را هم در این بلای خودم غمگین کنم. آخر ما دوست هستیم کو. تو با میلیسا خبر ندادی؟ با من گفتند که اگر با میلیسا خبر میدهی پسرت رو دیگر نمیبینی. باز چی گفتن؟ باید همین بگاه ساعت 9 ما واخوریم. با طریق پیامک جای واخوری رو باید به من روان کنم. این طور باشد ما همراه میرویم. فردوس من نمیخواهم که تو رو در این بلا گرفتار کنم. ما دوست هستیم کو. چه خیل بلا. ما یک جا میرویم. فردوس اگر با من جای واخوری رو روان کردن با پیامک من حتما به تو خبر میدهم. مایلش. پس یک جا میرویم. مایلش خوب. جان من برای تو ترمیناتورم. میدونیم ترمیناتور دیگه 600 فیش میزنم نمیمرم. عقیب ما هر یک دختر داویدان تو دهنی کادون رفتم نظرم نگرفته نظرشون دیگه چشمایت ما را یک لحظه این فوزای رقم های مرا میکشه. همین چشمایت مرا سمرد خودگی من چی خدمت کنم برای تو گپ زن چی خدمت کنم. جانی ما قروز در کجا بودی؟ این قروز همین کار بوری همین کاری دهخانی چی همین کاری کردم که همین بزرگ برای تو کار کردم که ده تیم بیام همین اصلم دا برام یک مراجعی که خیلی نکه که اسما بگیرم برای خودت قسم کدام شما در زن زدی؟ نه اهمیانته بردار این بچه جانو سرشیده باشه ها. نه اهمیانته یا رئیس دارم دیونم کده ایره بی بوزانگی سر اصلا ما پوپ شد باندی پوپ شد دوشیده امین برم داد شمه کلوت قدیره اتا چیکار شکرمه فوزای من اکنون تو در چی کار بوده ای؟ اینه برای خودت اینه همین تا می باندم که دیگه 18 کیلومتر هم بودم و اینه میشن دیگه اینه استکاد بمرمه ای حیوان چی کار های؟ چی کار های؟ کوزای فوزای چی کار های؟ چی بقلی های؟ چی بقلی های؟ چی با تیفان های برداری؟ درده سی بود درس کی؟ کی؟ گوش کن مرا یکان شاگردی پیدا نشد که مایو افتخار بکنم پس بدرو گوش کن فوزای رایشو یا دکا تیفان یا دکا رفته finta di asal. فوزای ما دیگه ترا قطعی دختر نبینم فهمیدی؟ بس کمی کاروتا رئیس جون شما قطعی او دختر خونم تونگا میزنین ما هم یک می داشته باشیم اخی کم ترک خیلی باشه فوزای نبای به اگان دختر باور نکن این همش دروغ است این انیسا ما چند قبض باید دیگر گپ میزدیم لیکن در یک مدتی که تو این در یوسف دل بسته است خودت دیدی
خودت شاهدی این کار شده بودی، لیکن با یگان کس باور نکن، هیچ وقت باور نکن. گپی مرا فهمیدی؟ فهمیدم رئیس جون. قطیش بگردم دیگه باورش نکنم. نمیشه. قطیش بگردم دیگه باورش نکنم. میشوه. اگر که بتونی میشوه. مایلش. مایل رئیس جون. مایل. دوستش میداری؟ با همین خاطر من انیسه رو با جای خودم با خارج روان میکنم. رئیس جون نمیره؟ نمیرم. خیر من با زیغ ایستادم که این رئیس میره و من چیکار میکنم به رئیس؟ راحت سیاه فوزد، راحت سیاه که تزیغ میشه. رفتیم. انیق تو رو همینجا گفتن. ای گفتگیشون نیم ساعت گذاشت. بله همینجا گفتم. ما تو رو گفتیم تنها بیو. بار دیگر آدم بیاری پسرت رو زنده نمیبینی. فهمیدی؟ فردوس گوش میکنم. از کجا؟ معلش خوب میآیم. наврӯз ту дар куҷоӣ? фаҳмо ози манам мебиёям. مرحمت دارید. سلام علیکم. ممکن رفت سردار؟ مرحمت گذاشته شنید. رفیق سردار تنجیس ما رو با اینجا دعوت کرده. یوسف این شب در کجا بودی؟ در کجا میشد؟ در خونه رفیق سردار. تنجی است. اگر تنجی میشد ما تو رو با اینجا دعوت نمیکردیم. من این آدم رو میشناسی؟
ها بله میشناسم. این هم خدمت من است. یگان گناه کرده است. چرا میپرسید؟ دیشب جسدش رو یافتیم. چی؟ جسدش رو؟ یعنی چی؟ از کجا؟ ما از روی نوارها دیدیم پیش از مردنش همراه تو بود. تو این را چه خیلی شرم میدهی؟ ها بله راست میگویید. این هم خدمت من است. دیشب با پاشینش من را تا نزد خانه آورد و بعد خودش با من گفت که من یک کاری سر و سیمه دارم و زود از نزد من رفت. جواب ده. شاید مهم باشه. خالم زنگ میزنم. لبه خاله جان گوش میکنم. خاله در خونه شوش. من تقویت میشوم. تقوی جان آواز شما را تماما نشناختم. من شما را گوش میکنم. مسخره بازی را کم کنو. خود یا زیر به نزد ما بیا. با تو 10 minut وقت. مالش خوب تقوی جان. تینجی است. ها بله تینجی باید من پسرم رو رفته از مکتب گیرم. پسرت رو؟ ها بله. پسری تو در روز یکشنبه هم به مکتب میرود؟ راست بگوید امروز یکشنبه. رفیق سردار مزه خالم نیست. خالم یعنی بیمار است. باید من هر چیز زودتر روم. با شما روز خوش. Yusuf, be yagom hila unayrang, borro mebare. یگون هیلا میکنی فکر کن که پسرت رو خودت کشتی نه اینکه ما. فهمیدی؟ من آنها رو چه خیلی میابم؟ تو با جای گفتای ما borro bar, آنها تو را در همانجا انتظارند. اما حجتهای ماشین رو با نام تو گذرانده ایم. با سر چنبارک ماشین شین. بیشین؟ باید تو بعد از 2 ساعت در همانجا شوی.
2 ساعت شد انتظاریم. کجا شده بچه؟ حاضر میرسه.